باش معذرت خواهی بلد بودی حداقل. بابت چی باید معذرت بخوام؟ بابت اینکه به من گفتی بچه پولدار یه زمانی تو محل ما فوش بود. تو محل ما ولی آرزو بود. بچه پولدار اونیه که شغلش تو جیب باباشه. من حقمو با کاردک از کف آسفالت این شهر کردم. من نه بلدم جا بزنم نه در جا. من فکر نکن اخم کنی من میرم پی کارم بی خیال میشم. هرچی بیشتر اخم کنی بی محلی کنی من جاپام سفتر میشه. ما به درد هم نمیخوریم. تو دوست داری همه به حرفات گوش کنم، من اصلا بلد نیستم گوش بدم. و به درک گوش نکن، هر کاری دوست داری بکن. اصلا یانمون نمیخوره به هم. خاریم جفتمون، از زمین و زمان خوردیم. هم تو یادم آرومتر میخوای همین. خب آروم شد. نمیتونم. باش سکت پس من آروم میشه.